امروز مردم به حد احمق شدیان، به حد جاهل شدیان. لباس های در بر میکنن که آخه این با مسلمان زیبنده نیست. این مردم کجا میره؟ بعد میگه که آخه برای چی تری مایکای تنگ میپوشی؟ میگه همه مایکا هم خیلی از خیلی کنم. آخه جوانمرد خیلی که از کرتا پوش شرطه که تا مایکای نو پگادی را پوشی. ایزونو میکشه از برای خدا. مایکا میپوشه در پیشش اسیسر روشتگی. تام عاشق اسیسری. اسیسر را میدیدی به حال زورا دیگه این روز ارزوش نمیکردی. شما شکرانه خدا و نعمت خدا را کنه که به ایتاری زمانی سیر پر رسونده است و آرام و آسوده. در دوره اسیسر دیخیل در مسجد اومده و امر معروف کرده میشید. در دوره اسیسر آرام و آسوده خوب میکردی. میکشیدن میبردن در انمی گرمی روز مرده تا بگه تانی میشه و چابک میکردی. میموندن در خدی کوچه بگردی. از برای خدا دولچه گبانا یا بچه مو هم داریم یا بچه دارم. یه روز یک مایکای سیاه در تنش اومده است دولچه گبانا. یه ترمرد دولچه گبانا میدونی چی معنی داره؟ میگه موده های ای کی گرفتیش؟ ایا رفیق من اوتاری چیزا نمیخره تو. گومشه تیز بر بتش گفتم رود در خاک. رفیق تا بگو که دولچه گبانا دم بخانه سن دو گلوبوی مدلیر دولچه گبانا را نکاح کرده گرفته است. هر مرد در نکاح در یا نکاح زندگی میکنن. شما تقلیدی به همون دو گلوبوی میکنه. از برای خدا امروز بود ماده شده از کرتاها و مایکوهایی که چیز نوشته شده اگه باشه در اون. سبحان الله. هم دوره سویتی در انیورسیتت میخوندیم. بعد یک معلم قصه کرد گفت یک جوان از خارجه بروک جنس خرید است. در زمانهای شوروی شیم جنس دسترس کردن بسیار مشکل بود. در قفاش چیزی نوشتگی. بعد میگیرن وقتی که یک انگلیسیدون ترجمهش میکنه در مسکو نوشتگی به دست در اونجا که یک گی نیکمونی اتکجو در پشتی بروک جنس. سبحان الله. مردک به هزار آبرو و عزت همون را پوشیده گست است که لباس جنس. شما اقلا میفهمی که در همون لباسات رو چی نوشتگی هایی؟ از برای خدا رکلام های امریکا کنه، رکلام های اسیسر کنه، رکلام های دولت های نمیدونم کفر دولت های با اسلام بیگانه را کنه. بعدی با دعوا میکنه که ما مسلمان هستیم. این چی حالای ای مردم؟ امروز اکثری کلی مدلیرو همون قسمت مخنثا هستن، همون گلوبویا هستن. با همون خودشون موافق کردستیان مردم. نمیبینی همین خشتکای ایزار تا چند مایده شدستیان و مایده شدستیان اهمیت نمیته. سال گذشته در امریکا بودیم، در شهر نیویورک مترو را که گفتیم مترو را نشون ممته که هم متروی نیویورک خیلی باشه. در اومدیم مترو. بعد هم متروش هم پویزد سوار شدیم. جوانا خاصتا همی زنگی بچه ها با فروشی گزیت ژورنال مشغول بودیان. میگردن واگن با واگن گزیت ژورنال بفروشن. یک تاش اومده است در مقابل ما ایستاده است با پشتش طرفی ما. از برای خدا این منبر پیغمبر است، دروغ نمیگم. چند شاهد دارم. شیم پوشیده است، شیمش تسمه داره، اما هم تسمه شیم از مقعد پایانه. باور میکنه اینه جای بندی پودای شیم اینه میجدای. قفا همه توا ترسی که هم ترسی پوشیده است از پایان همه توا. او چی لازم است اتاری شیمه که نپوشیش دمیان نصف اللهی اینه بندی پودای. حاجی میرزا در پهلوم ایستاده است. گفتم داملا دیدی؟ گفت ای چی در داشته باشست برای چی ایزارش بولو نمیکنم؟ آقا گفتم خشتکش همون قایق جا بولوش کدم. حالا یا چی خوف داره؟ خوف اون است که همین مادر اخیر در مردم مسلمانی با تلقین کنن و تاجیکستان بروا. راستی که الحمدلله حالی در تاجیکستان ندیدم، نیکی قسم به خدا همین سال در سنت پترزبورگ دیدم. عیناً همون مادر دیدم. حالی یه روز به شما را میآیم. ای مردم، ما مردم مسلمانیم، منتالیتی ما دیگه. شما هیچ عقل فراست داره؟ آخه اون مردم همون مخنثی را از روی ادب گمان میکنن، مدنیت میدونن، کلتور. چی شما با هم تقلید میکنی؟ از برای خدا
اگر مادام که شیم کستونی خوب نمیوه خشتکش شد، امروز الحمدلله چهورای هستند در همین تاجیکستان که هر نموده که سپارش کنی میدوزند، از دالچه گبن خوبتر میدوزند. با همون پوله که تو همون لباس حرام میخری، تو میتونی برای سپارش کنی در صدبرگ یا در جای دیگر لباست بدوزند. ما نمیگیم که شما تازه و آزاده نباشه. مسلمان باید بهترین لباس پوشه، مسلمان تازه و آزاده باشه، مسلمان خوشرو باشه. آخه این خوشرویی زینت اسلامی. خداوند جمیل جمال را دوست می‌داره، نظافت پاکی را دوست می‌داره، اما از برای خدا این چه حال است؟ این همین ماده‌هایی که 4-5 سال اخیر میآید، این یگانتش مردی انسان آشکار نمیکنه. یا الله، پیغمبر ابی میگه که مربوع بود، 4 پهلو بود. ما با جای آن که مشق کنیم و با پیغمبر خود تقلید کنیم، لباسای آزاده و سفید کشاد پوشیم، تقلیدی با دالچی گبه نمیکنیم، باید مایکای تنگ میپوشن. بعضی خود مرده هست، اوخه همون بدن قاق تبکی نشون میتی. چی داری تو؟ از برای خدا مسکلاش از پای مرغ ده باریکتر، همون با در تنش چسبیدگی، تو دانو خدا شرم نمیداری شما. نماز میآین، نماز میاد در صف مستر رکوع میکنه، رکوع میکنه مایکا بالا میره، واقعا مایکاش نمیقای، شیمش از همین خمگش پایونتر. حتی همون سرشوی مقعدی کو جایی که سر میشوه خط، همون خط میتوه از برای خدا. آخه نمازی تا است که جا قبول میشوه. مرد از ناف تا زانوش عورتای، سطرش فرضای. و وقتی که شیم شما در این ایجا یک وجب از ناف تو پایونای، وقتی که خم میشه این میکت و بالا میشوه، از ناف پایون تو همه میتوه که تو مقعدونه. از کجا اون نماز شما قبول میشوه؟ قسم به خدا کسی را که از 4 یک حصه عورتش دیار میشوه در نماز، نمازش باطله، نمازش قبول نیست، تحریمش باطل میشوه. آخه شما اهل مسجدی از برای خدا. آخه من نمیگم تازه و آزاده نپوشه، پوشه، خشرو پوشه. همین شیم کستون چیزی اون داره، کرته های تازه و آزاده کشاد خشرو چیزی اون داره، و پوشه یک جوان مردی ختونه، زیباگی ختونه نشان بتین. یا الله، ایچی تقلیدی کرکرانه است. واقعا در پوشیدن لباس تکبر نیست، افتخار نیست. متاسفانه بعضی مردم ما نمیفهمن، میگن این فخر افتخار میکنه لباسی تازه میپوشن. نه، این فخر افتخار نیست، این اثبات مسلمانی است. این اثبات آن است که خدای تعالی نعمتم داده است، من شکرگزاری نعمت خدا را میکنم. در حدیث اومده است، حضرت عبدالله ابن مسعود روایت میکند، حدیث امام مسلم در صحیحش آورده است. حضرت گفت لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذره من کبر. هر کسی که در دلش مقدار یک ذره از کبر باشه داخل جنت نمیشود، خداوند او را از جنتش محروم میگردونه. یک مرد میگه ایستاده بود، گفت یا رسول الله، ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا و نعله حسنا. گفت ای پیغمبر خدا، مثلا بعضی مردهایی هستن که میخواهن که لباساشو تازه و آزاده و خوشرو باشه، پاپوشیای تازه و آزاده و خوشرو داشته باشن، همین کبر است. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در جواب فرمود ان الله جمیل یحب الجمال. ای مردم ساده، گفت خدا جمیل است، زیبا است، خدای تعالی زیبایی را دوست می‌داره. الکبر بطر الحق، کبر پایمال کردن حق است. کبر حقیر و ناچیز شماریدن مردم ای، تحقیر مردم مسلمان ای. کبر پوشیدن لباس خشرو و آزاده نیست. مسلمان باید لباسش تازه و آزاده باشه، باید سر دهنش تازه و خشرو باشه. از این خاطر تقلیدی با مردم بیگانه نکنه. یک زمان ارتیستا را میدیدیم در استرادا لباسای التراستی میپوشیدن، زنکو. امروز بچه ها مایکا میپوشن از برای خدا، در افتاب 100 رنگ قدی میدرخشه. بچه را زیبش اون نیست. زینت جوان مردی در لباسی التراستی نیست. ای مردم، نخو جوان خچه با همون رقص ها قیاس کنه، نخو خچه شبیه رقصه کنه. مرد باشه، بچه جوان مرد باشه، لباس های تازه و آزاده و بهتری نپوشه. اما این
тақлидои куркурона ки ба маханасо ҳаст аз баҳри ин бигзаре. ин ба ҷавон зебанда нест, ба мусулмон зебанда нест. дини ислом дини покӣ ва назофат аст. мусулмон мардаш бояд мард бошад, занаш бояд зан бошад. خدای تعالی بر مردهایی که خودشون شبیه زن میکنن و بر زنهایی که خودشون شبیه مرد میکنن لعنت خوانده است. لعنت میگه. از این خاطر هیچ وقت شبیه نسازه. از فرصت استفاده برده به خواهرام مراجعت میکنم، به همه خواهرای مسلمانمان، خواهرای تاجیک ما، خواهرای ازبک، دیگرها که در این سرزمین زندگی میکنن، پدر و مادر مسلمان دارن، از برای خدا از خدا شرم بداره. از بنده های خدا که شرم نداشته از خدا شرم بداره. این چی عیب شرمندگی است؟ اطلس گرفته است، ترسیک کرده است، او را ایزار گفته نمیشه و ترسیک در زانوش ایوخی در بو بانقتی بستش در میجا. بعد یک کرته اطلس دیگه کرده است رنگی توپیک، در قد کوچه خچه میمون کده گشته. همین شکل صورت است. من حیران میشم دختر پدر داشته باشه، پدرش چی رنگ باشه، مادر داشته باشه، اون مادری او چی رنگ است که به این شکل به این صورت میگرده. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گفت صنفان من اهل نار لم ارهما. ده طایفه مردم هستند که از اهل دوزخن، من هم یارا ندیدم. میگه پیغمبر نه که به خبری که از خدا به من رسیده است میدانم که اینا دوزخی هستند. سبحان الله، اگر پیغمبر به این شکل و صورت ایش زنای شرمنده را میدید، آیا امتی ایو را قبول میکرد؟ ایرنگ شو بیزار بود. من ندیدم شو میگه، نه که من به شما خبر میتم که همین ده طایفه مردم دوزخی هستند، دوزخی هستند، دوزخی. قوم معهم سیات کاذناب البقر یضربون به الناس. گروه اول قومی که در دستش دوبینکه دارن یا شلاق دارن مثل دنبگاو که با اون مردم هم میزنن. و نساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات رؤوسهن کاسنبة البخت المائله. طایفه دیوم زنهایی که اگر چند لباس میپوشن اما در معنا لچی برهنه، او لباسی و لباس نیست. زنهایی که از شریعت اسلام دور شدیان دیگران را با از شریعت دور میگردونن، هم خود دور شدیان هم سبب دور شدن دیگران میگردن. سراشو مثل کوهان شتر، موی سر در پشتی سر جمع میکنن، اینقدر توب میکنن مثل کوهان شتر، از نیمه شتر باری. وقتی که موی سر در پشتی سر جمع کرد دیگه او رمال میبنده، آخی سر لیج میکنه با قواری. لا یدخلن الجنه، این دو طایفه داخل جنت نمیشوند. ولا یجدن ریحها و این ریحها لیوجد من مسیرت کذا و کذا و فی روایت من مسیرت 500 عام. این طایفه ها میگه این دو طایفه داخل جنت نمیشوند، حتی اینا از بوی جنت محروم هستند. بوی جنت از مسافه 500 ساله راه استشمام میشود، این دو طایفه مردم از بوی جنت محروم هستند. پس بخت بیای خواهرای عزیز، آخه شرافت شما در عزت شما است، شرافت و آبروی شما در پوشیدن و مستور بدن شما است که یک از حرمت احترام تو میکنه. با این شکل صورت در کوچه میبره کی شما را احترام کنه؟ کی احترام تو کنه؟ بعضی جوانان شکایت میکنن که امروز جوانای ما بی ادب شدیان، زنهای شودار هم گپ میپرتویان. اگه جو میفهمه که این باشه به همین شکل صورت میگرده آخی در کوچه. از برای خدا هشتونه در سر تو بگیره ای مردم مسلمان. آخی ما میگیم ما عرف و عادت ملی داریم، ما تاجیک مسلمان هستیم، الله اقل ما عرف و عادت ملی خودتون رعایت کنه. این چه حالی زار است؟ این چه حالی زار است؟ همین رومال با کی زیان کرده است؟ رومال حسن کی را کم کرده است؟ قسم به خدا برعکس است. یکی از سبب‌های آن که در اروپا در تهلکه غلطیدن در بعضی ممالک در جاهای جمعیتی دیگه سطر عورت منع میکنن، حجاب منع میکنن، اون است که دیدن که زنهای اروپا حتی مایل به سطر شدن. اوزن وقتی مستوره باشه ببینه چقدر شرافت آبرو داره، هر کس جرأت نمیکنه با پیشش نزدیک شود. پس آبروی شما، عزت شما،
تمدن شما، کلتور شما در سطر عورت است. زنهای عزیز و پسرای مهربان، اگر کرده صاحب تمدن است، اگر نکرده یک مقلد است. این تقلیدش میمون هم کرده میتونه. برای تقلید کردن یگان عقل و فراست در کار نیست. شرق را از هم برد تقلید غرب، باید این اقوام را تنقید غرب. حضرت علامه اقبال لاهوری، شخصی که تعلیم اروپایی داره، شخصی که در اروپا خوانده است، ما و شما را تحذیر میده که شرق تقلید غرب از بین میبره، نیست و نابود میکنه. قوت مغرب نه از چنگ و رباب، نیزی رقصی دخترانی به حجاب، نیزی سحری ساحرانی لالروست، نیزی عریان ساق و نه از قطع موست. قوت مغرب زوری اروپا و امریکا از سینتزاتر نیست، از گیتار نیست، از رقص او دخترای فاحشه نیم برهنه نیست، از کازینو و نشینای کلوبا نیست، از بریدن مو پرچاسکا و سریلیچ کردن و کونیلیچ گشتن نیست. قوت مغرب از علم و فن است، از همین آتش چراغش روشن است. زوری اونا، تواناییش و اقتصادی با قوتشو از علم دانش ای. مدنیت در آموختن ای، در تعلیم ای. مدنیت در تقلید کرکرانه و میمونوار نیست. قوت مغرب از علم و فن است، از همین آتش چراغش روشن است. حکمت از قطع و برید جامه نیست، مانع علم و هنر عمامه نیست. هیچ وقت سلام مانع علم و هنر نمی شود. سر تلیچ کردی و موی سر تبریدی تو کلتوری نمی شوی. هیچ وقت مدنیتی تو، علمی تو، دانشی تو، فراستی تو در علم تای، در تمدن تای، در عقل و فراست تای. ای جوانی عزیز، علم و فن را ای جوان شوخ شنگ مغز می باید، نه تقلیدی فرنگ. برای علم و فن عقل در کار، مغز در کار، کوشش در کار. با تقلیدی فرنگ هیچ وقت صاحب علم و فن نمیشه. هیچ وقت. روسا یک مثال دارن، میگن по-одежке встречают, по-уму провожают. آنها لباس تا میبینن قبولت میکنن، بعد عقل تدیده با تو معامله و مناسبت میشود. میبینن لباس سر لباس تا چی، بعد با عقل با تو معامله میشود. سال 2001 بود، رحمتی پدرم بیمار بود، در همین شفاخانه میدگردک 4 اتاج در خواب یکم. از دستش میگیرم میبرم پریویازش نی، پریویازکش میکنن میارم. زیاده از 2 ماه همراهش بدیم. جامعه دارم، ریش دارم. همجا یک چند جوان اخرانه نکه محافظت میکنن. یک شخصی بزرگ دیگه در اونجا خواب بود اما شب و روزا. بعد این اخرانیکو ای بیکاری را کراسورد حل میکنن. گزیتا گرفتیانه کراسورد حل میکنن. با هم یک تاش نشستگی، ما هم در پهلو شیشتم منتظری پدرم موقعی که ای ریانیمات همه بره خطیش بریم. یک کسی دیگه سوال کرد که فلانی، گفت این خیلی کلمه بوده است، 5 حرف داشته است، چی میشه؟ او گفت من یک جمله دونم. یک خشیشتم که دیدم بسیار همجا رست شدگی ای. با گفتمش یک همی تا نگاه میکرد با تعجب. بعد ورتیکال شد، اگه حل کرده است پرپندیکولار شد باید چکنه حرفی اولش یوف شد کو ایش چی میشیده باشه؟ گفتم میشین ای خیلی میشه پرید جاش خشت در ریش صدقه بوبیتا یک جمعه دونی. گفتم دودر جان، بوبیت اونیورسیتeti دولتی تاجیکستان ولی دانشگاه ملی است، با دیپلمی سرخ تمام کردگی ای. عجب مردمی. شما می تو گالستوک کستونو برو کنه بینه آدم هیچ حساب نمیکنه. آنا دیگه ما در همون حجره قطعی پدرم بدیم، همه کراسوردوش نمیوردن در پیش او حل میکردن. داملو همجا چی میشیده باشه؟ از همون خاطر علم و فن را ای جوانی شوخ شنگ مغز می باید، نه تقلیدی فرنگ. اما شما تازه و آزاده باشه، خشرو باشه، لباسای خشرو پوشه. ولی یک چیز در مفکوره ما ششتگی خاصتا مردم پیشینه میگن این چی تا آبازی های؟ آبازی در یک هفته یک بار میشود. سبحان الله.
یا تو باشه در دوره سویتی بندیدیم بود، یک روزش هم روزی حمام بود، یا در عسکری یک روز بندیدین ای. این بیچاره خیال میکنن که همین آدم باید در یک هفته یک بار آبوزی کنه. هر روز آبوزی کنه، اگر امکان داره در یک روز 5 بار آبوزی کنه. باور کنید در همین گرمی من شرایط بیاوم، همین هر باره که طهارت کردن لازم شود غسل میکنم. ای هم سلقین شای، هم تازه و آزاده شای. در این گرمی بدن آدم عرق میکنه. ببین پیامبر صلی الله علیه و سلم چقدر به تازگی و آزادگی خوشبویی اعتبار میداد. در روز جمعه امر کرده است امت که غسل کرده و بعد بیایه نماز. اگر چند با وضو میشه و نماز خونده. چرا غسل؟ زیرا که همون چرکی بدن نابود شوه. وقتی که چرک در بدنت نباشه عرق هم که کنی بوی بد از بدنت خارج نمیشه تا چند مدت. از همین خاطر باید تازه باشه، آزاده باشه. امکانیت داره، امکانیت. همین پوشیدن لباس زیبا هم دلالت به سلیقه میکنه. کسای لباس تازه و آزاده میپوشن که اتیکه و استتیک را میدونن. آخه شما جوانای عصر 21 پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم به امتش تاکید کرد: احسنوا لباسکم و اصلحوا رحالکم. گفت بهترین لباس ها را پوشه، لباس خوب پوشه. حضرت امام اعظم ابو حنیفه بهترین لباس میپوشید، زیباترین لباس ها میپوشید. اصلحوا رحالکم، در سواری های بهترین سوار شوید، در سواری بهترین سوار شوید. ان الله یحب ان یرى اثر نعمته علی عبده. خداوند دوست می‌داره که اثر نعمتش در بندش ببینه. 30-40 هزار دلار را در تای سر مونی و یا لباس کندگی جیدن بپوشی بگردی، خدا را خوش نمیآید. لباس را تازه و آزاده کنی به خاطر خدا، برای افتخار و تکبر دنیا نه، به خاطر خدا لباس تازه و آزاده پوشی. همین ریش سفیدای ما را ببینه، بعضش بسیار زیکان، بسیار زیکان، خدا نگهبانش باشه. وقتی لباس میپوشن میان میگن ملائکه اومده است. ریشش سفید، سر لباس تازه سفید آزاده خوشبو داره، در سر باید سلای دیگر را بسته است، میگن قشون ملائکه ها می اومده باشن. انا به همه تقلید کنه، خوشو به حالشو. زبنای پسته استفاده بره. کسای زبنای پسته استفاده نمیکنه، از زبنای پسته بهتر مسواک باید داشته باشه، تازه و آزاده کنه، خودتون خوشبو کنه. زیرا اسلام دین پاکی و تازگیه. حضرت جبرئیل دیده به صورت در اومد که عمر رضی الله عنه میگه ما در تعجب موندیم از لباس سفید تازه و آزادش، از موی سیاه تازه و آزاده و خوشروش در تعجب موندیم که آدم اینقدر بزیب میشید است، اینقدر خوش لباس میشید است. انا میخوام تازه و خوش لباس باشه. جوانای عزیز، مسلمانان غر محجلین هستند، یعنی که یک پیشانی تابناک دارن. در بدن گاوی سیاه ببینی اگر یک داغی سفید باشه چقدر خوشرو و یک داغ. انا مسلمانان در بدن بنی بشر مثل انا داغی سفید خوشرو هستند، باید به همین سزاوار باشه. خواهش میکنم و تقلیدی به دیگران نکنه. الحمدلله لباس تازه و آزاده و خوشرو امروز پرای هر نمودش که بخواهی. همین مایک های تنگ، نمیدونم همین شیمایی که حتی دو شاخگی را نمیپوشن، از برای خدا همین را نپوشی. همین با مردی شما زیان داره، میفهمه؟ با مردی تو زیان داره. متاسفانه وقتی ما به آخر رسید، انشاءالله هفته آینده از همین جایی که صحبت قطع کردیم ادامه خواهیم داد. در آخر در حق همه دعا میکنم که خداوند همون زینت و زیبایی و سیکه و صورتی را که به حبیبش محمد صلی الله علیه و سلم و به اصحاب بزرگواری او عطا کرده بود به ما و شما نیز عطا کند. خداوند سلیقه نیکو برامون بده تا به خاطر خدا، به خاطر خوشنودی خدا، از بس که خداوند دوست می‌دارد اثر نعمت در بندش ببینه، لباسای خوب و زیبا و آزاده پوشیم، شکل و صورت زیبا داشته باشیم، خاصتا زنهامو شکل صورتی مستوره داشته باشند تا اینکه خدا و پیامبر خدا را خوش بیاید. و خدایا خداوند امید بر رحمت تو داریم، مسلمان واقعی مان گردان، نه مسلمان جغرافیایی. پروردگار مساعدت که هر وقت یک فرمانی تر میشنویم، امر از اوامری تر میشنویم، تاکیدی را از تاکیدات حبیب محمد صلی الله علیه و سلم میشنویم، خود را در آن مستقیم کنیم، موافق آن عمل کنیم تا توسط این عمل و توسط این استقامت بر رحمتی تو سزاوار گردیم، به جنتی تو سزاوار گردیم، از غضب تو و از آتش جهنم تو نجات یابیم. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتك یا ارحم الراحمین.
امروز نام موضوع ما حکم تارک الصلات، حکم شخصی که نماز ترک میکند، نماز نمیخواند، که در شریعت چه حکم دارد. و ما هر چیزی که میگوییم از قرآن و از احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و از فتوای مذهب مهذب امام اعظم ابو حنیفه گپ میزنیم. یگان حرف از خودم گپ نمیزنم. خواهش میکنم مبادا با دماغ تو از ما نسوزد که حکم شریعت است. ما مسئول هستیم، موظف هستیم که حکم شریعت به بندگان خدا رسانیم. حضرت امام مسلم و اصحاب سنن اربعه، یعنی امام نسائی، امام ابو داود، امام ترمذی و امام ابن ماجه، در سننهای خیش اگه از امام مسلم که صحیح است، باقی مانده ها هم با نام سنن یاد می شوند، یعنی سنت ها، مجموع سنت ها. از جابر ابن عبدالله رضی الله عنه، صحابی بزرگ جلیل القدر پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت میکنند که حضرت فرمود سمعت رسول الله صلی الله علیه و سلم یقول بین الرجل و بین الشرک و الکفر ترک الصلاة. یعنی پیامبر خدا صلی الله علیه و سلم را شنیدم، میگوید جابر ابن عبدالله، که فرمود فرقی بین مرد مسلمان و بین شرک و کفر ترک نماز است. فرقی بین مرد مسلمان و بین شرک و کفر ترک نماز است. ببینید صحیح مسلم احتیاج به شرح توضیح نداره. صحیح مسلم در پهلوی صحیح امام بخاری می ایستد. صحیح ترین کتاب ها بعد قرآن عظیم شان محسوب می شوند. خوب سنن اربعه را قوم مسجد ما خوب می دانند که این چی کتاب هستند. این 4 کتاب سنت که نامبر کردم در یک جایگی با صحیح بخاری و صحیح مسلم صحاح سیته اهل سنت و الجماعه را تشکیل میکنند. 6 کتاب صحیح ترین اهل سنت و الجماعه را تشکیل میکنند. این از زبان گوهربار پیامبر صلی الله علیه و سلم خارج شده است. امام نسائی در سنن خیش، امام ترمذی در جامع السنن و ابن ماجه قزوینی در سننش و دیگر محدثا که آدمای معروف ترین من نامبر کرده استم، از حضرت بریده رضی الله عنه صحابی پیغمبر صلی الله علیه و سلم روایت میکنند که حضرت فرمود، یعنی حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود ان العهد الذي بیننا و بینهم الصلاة فمن ترکها فقد کفر. بدرستی عهد پیمانی که بین ما و بین اعراب است نماز است. عهد پیمانی که ما به خاطر قبول اسلام و ایمان اعراب هستیم نماز است. یا به قول دیگر گوییم فرقی بین ما و بین مشرکای عرب همین نماز است. پس هر کسی که نماز ترک میکند کافر میشود. امام احمد حنبل یکی از ائمه اربعه اهل سنت و الجماعه با استناد به حدیث هایی که در بالا آوردیم در فوق و ایراد مجموع محدث های اسلام روایت کردند. هیچ کتاب حدیثی نیست که این حدیث ها در اونجا ناومده باشد. حکم کرده است هر کسی که قصداً یک نماز فرضی را ترک میکند کافر میشود و از اسلام خارج میشود. امام ابو حنیفه، امام مالک و امام شافعی اینا حکم میکنند، یعنی که حدیث تعویل میکنند بر این که اینجا سخن درباره شخص میرود که فرضیت نماز قبول ندارد، فرضیت نماز انکار میکند. یعنی شخصی اگر باشد که فرضیت نماز قبول نداشته باشد، گوید که چی نماز بخوانی و چی نخوانی هر دش برابر است، یا که نعوذ بالله گوید که نماز فرض نیست، این شخص کافر میشود، از دایره الاسلام خارج میشود. اما شخصی که فرضیت نماز قبول دارد اما به سبب تنبلی، به سبب بیخوشی یا یگان سبب دیگر نماز قصداً ترک میکند، ائمه ثلاثه امام ابو حنیفه،
امام مالک و امام شافعی میگویند که فاسق میشود، مرتکب گناه کبیره میشود، اما از اسلام خارج نمیشود، حکم به کفرش کرده نمیشود. خب من انشاءالله یقین دارم که اکثر کلی به نمازایی که در جامعه ما هستند همین طایفه را تشکیل میکنند. یعنی کسایی هستند که فرضیت نماز قبول دارند، اما با بیخشی و تنبلی و سببهای دیگر که من جوان هستم و خاک بلا هستم حالی نماز جدی گمان نکردن نمیخوانند. خب بگذار حکم به کفرشو کرده نشود، اما مرتکب گناه کبیره شما میدونه یعنی چی؟ یعنی شخصی که با مقابل خداوند جنایتی بزرگ کرده است، با مقابل خداوند جنایت کرده است که شاید حکمش قتل باشد یا حکمش حبس ابدی باشد. اگر عصرهای پیش بگیریم دولت‌های اسلامی را، کسی که با تنبلی نماز نمیخوند، نماز ترک میکرد، با قول امام مالک و امام شافعی قتلش میکردند، اما با قول امام اعظم ابو حنیفه و فتوای امام اعظم ابو حنیفه در زندان می انداختنش. قاضی تعزیرش میفرمود تا زمانی که توبه نکند، اصلاح نشود، نماز نخواند، از زندان خارجش نمیکردن، در همون زندان میموند. مرتکب گناه کبیره یعنی که نسبت پروردگار بزرگ جنایت کرده است که اگر خدا خواهد میبخشد، اگر نخواهد موافق جنایت کردگیش جزا میگیره. سبحان الله. اگر خدا خواست میبخشد، یعنی با مشیت پروردگار وابسته است. او گناهی که کبیره حساب میخورد، او را نه روزه کفارتش میشود، نه حج کفارتش میشود، نه نمازهای فرضی دیگر. گناه کبیره را بعدی توبه کردن، بعدی انجام دادنش باید منتظر رحمت خدا باشی. اگر خدا خواست توبه تا میپذیرد، گناه تا میبخشد، اما اگر نخواست و به عدلش گرفت، موافق جنایت کردگی جزا تا میگیری. و جزاش چی است؟ لابسین فیها احقابا، لبس کنندگان در جهنم حقبه ها. یک حقب از 80 تا 100 سال است. یک حقب از 80 تا 100 سال. اگه تصور کنی برای یک گناه کبیره اگر خداوند به عدل گیرد، در دوزخ پرتاید، 80 100 سال بسوزی. و علما میگویند که یک روز جهنم، یک روز قیامت برابر است به 1000 سال. این چقدر میشه؟ سبحان الله، چند میلیون سال میشه. اگر ما میفهمیدیم که مسئله نماز چقدر جدی است، والله سرمون در سنگ میزدیم، این نماز ترک نمیکردیم. اما تا به حال نمیدونیم که این چی جنایتی بزرگ است. شیخ سعدی رحمت میشناسی، در زمانهای شوروی شیخ مصلح الدین سعدی شیرازی را با نام شاعر انسان پرور، شاعر گومانیست، شاعر نصیحتگر ترغیب تشویقش میکردن. در تمام دنیا هر کسی که با شعر و با علم ادب آشنا باشد نام سعدی را میداند. در تمام دنیا آثار سعدی به اکثر زبانهای دنیا ترجمه شده است. از انگلیسی و فرانسوی و نمیسی شروع کرده به روسی و دیگر همه میدونن. همچون یک شاعر نصیحتگر میگویند که از همه بیشتر در جاده ادبیات شیخ سعدی شیرازی نصیحت کرده است. همو بنی آدم اعضای یکدیگرند که شیخ سعدی گفته است، سروده است، حدیث پیغمبر را به نظم کشیده است، با اکثر زبانهای دنیا ترجمه شده است. اکثر مردم متفکر و اکثر مردم با عقل، با فراست و با فرهنگ این را از یاد میدونن. ما این را همچه انسان پرور میگوییم. ببینه میگه تمام بنی آدم اعضای یکدیگرند، فرق نداره او کی است، نمیسی، روسی، تاجیکی، عربی، همه اعضای یکدیگرند، زیر و بنده های خدا هستند که در آفرینش ز یک گوهرند. زیرا که پدر و مادر همش آدم علیه السلام و مام حوا بود. چه عضو به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. اگر یک اعضای بدن به درد بیاید، تمامی دیگر اعضاها با این هم‌آواز میشوند، همش تب میکنن، خوابت نمیبره، اشتهات میگریزه به دردی دندان مثلا.
تا کس محنت دیگران به غمی، نشاید که نامد نهند آدمی. مادام که یک برادر با بلای مبتلا می شود، میگوید شیخ سعدی تو پروا نداری، غمگین مایوس نمیشی با عذاب و مشقت او، پس تو آدمی نیستی. ببینید چی مضمونی بزرگ. همین شخصی انسان پرور، همین شخصی گمانیست، همین شخصی نصیحتگر میدونه در حق بینماز چی میگوید. حالی میگن که در اسلام بسیار سختگیری هست، در کتب شرعی بسیار حکمای سخت می آید. کتب شرعی را یاد موندیم. ای ادبیات سویتی، گم که سویتی را از ادبیات کلاسیکی توجیک، از ادبیات بزرگ فارس برای شما مثال میاریم. از شیخ سعدی که نصیحتگر ما و شما است. حضرت میگوید وامش مدهان که بی نماز است، گرچه دهنش زفاقه باز است. آدم بی نماز ای گرسنگی را دهنش وازم که شود، یک لقمه نانش نتی. کو فرض خدا نمیگذارد، از قرض تو نیز غم ندارد. آدمی که پروای فریضه خدا نداره، شکرگزاری نعمت خدا را نمیکنه، پروای قرض تو داره، بی نماز ده نتی میگه. یک لقمه نان میگه با بی نماز نتی. همون بزرگی که میگه بنی آدم اعضای یک دیگرن، ببینه که نسبت شخص بی نماز چقدر سخت گیره. آخه این مسئله جدیه. سبحان الله. چرا ما نمیگیم که مثلا قانون سختگیره، یک آدم یک کس کشی حکم قتلش میتن یا میبرن ابدی حکمش میکنن تا وقتی زنده بودنش در زندان باشه؟ چرا میگیم سختگیر نیست؟ وقتی که انسانی که خدا خلقش کرده است، تمام نوش نعمت براش مهیا کرده است، فرمان خدا را اجرا نمیکند، از این جنایتی بزرگ میشود. سبحان الله. و این جنایت بر ضد خدا است. سختگیری از همین خاطر است. حضرت عبدالله ابن عمرو ابن عاص رضی الله عنهما روایت میکند از پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، میگوید حضرت بار همراه اصحاب بزرگوار خویش نشسته بود، ذکر نماز رفت، درباره نماز صحبت رفت. حضرت فرمود من حافظ علیها کانت له نورا و برهانا و نجاتا یوم القیامه. هر کسی که 5 نماز محافظت میکند، این 5 نماز فردا روز قیامت برای این نور میشوند، تاریکی و ظلمت قیامت براش روشن میکنند و حجتش میشوند و وسیله نجاتش میشوند فردا روز قیامت. و من لم یحافظ علیها لم تکن له نورا ولا برهانا ولا نجاتا یوم القیامه. اما کسی که این 5 نماز محافظت نمیکنه، یا اصلا نمیخواند، یا اگر خوان در وقتش نمیخواند قضا میکند، یا در رمضان میخواند و بعد گذشتن رمضان باز ترکش میکند، این شخص فردا روز قیامت نه نور دارد، نه حجت دلیل دارد در پیش پروردگار، نه وسیله نجات دارد. این سخن پیغمبری ما و شما است، پیغمبری صادق. و کان یوم القیامه مع قارون و فرعون و هامان و ابی بن خلف لعنت الله علیهم اجمعین. و فرد روز قیامت خداوند این را یا در کمره قارون میپرتوید، یا در کمره فرعون، یا در کمره هامان، یا همراه ابی ابن خلف. لعنت خدا بر هر چهارش بود. خب قارون گمان میکنم که حجت به معرفی کردنش نیست. یک قارون بدبخت شما میدونه، منکر زکات، شخصی که تا به حال زمین فروش میبره، شخصی که دشمن خدا و دشمن موسی علیه السلام بود، علیه السلام. قارون قصه شما کرده بودیم یک جمعه، من یاد دارم. فرعون برای شما بسیار بسیار معروف و مشهور است، خاصتا فرعون موسی. این بدگهر چنان کشی بد دارد، چنان فعلی بد دارد که تمام مسلمانان عالم از او باخبر هستند، از کفرش باخبر هستند، از اینکه دعوای خداگی کرده است در قرآن.
خداوند بیان میکند که این بدبخت گفت انا ربکم الاعلی، من پروردگاری بزرگ و بلند شما هستم. مردم مصر به عبادت خود میخوان، از این با خبر و واقف هستید. هامان وزیر همین فرعون بدبخت است. حالت شد که فرعون وقتی که ثبات موسی علیه السلام دید، معجزه های موسی علیه السلام دید، در شک ریب افتاد، ددیله شد. با هامان که وزیرش بود مصلحت کرد که مبادا همین موسی راست بگه و موسی پیغمبر خدا باشد و ما گناهگار و شرمنده شویم. ای هامان، تو دانشمند هستی، خوب چقدر فکر کن، نشود که با احمق شویم و شرمنده و رسوا گردیم. هامان بدبخت زار زار گریست، گفت ما یک خدا را میشناسیم نعوذ بالله و همون تو هستی. نه خوب با خدا عبادت کنه، خدا که بندگی کنه پس خدایش چی میمونه؟ و فرعون از راه زد. اگه تصور کنه که عذاب ایچی نو میشود، از راه زننده یعنی شیطان انسی یا همراه هامان حشر میشود یا همراه ابی ابن خلف. درباره ابی ابن خلف من میخوام که یک کمی براتون معلومات بدم، زیرا اکثر مردم ابی ابن خلف نمیدونن. او سه پرسناژ گفتیم در تاریخ بسیار مشهور هستند، اما ابی ابن خلف برای اهل علم معلوم است، معروف است، اما اکثر مردم نمیدونن. ابی ابن خلف یکی از تاجران مکه مکرمه بود، از سروران قریش است و دشمن بسیار بسیار سرسختی رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. این به سعادت به حد دشمنی داشت نسبت محمد صلی الله علیه و سلم که هر وقت در راه میدیدش میگفت یا محمد صلی الله علیه و سلم، من یک اسب برای تو تربیه کرده استم، ولی جوش داده استم، خوب جومس شوه، فربه به قوت شوه، بعد در بالای همه اسب میبرم سوار میشم و بسم اسب را به زمین یکسان میکشم. وقتی همین سخن گفت به جان رسول الله صلی الله علیه و سلم رسان، گفت انشاءالله من ترا میکشم، انشاءالله گفت انا اقتلک، ولی میبینی مرگی ترا خداوند به دست من میگذارم. وقتی که پیغمبر خدا در کور زبان زد نیت کرد، البته که خداوند او را جامعه عمل میپوشاند. و این ابی ابن خلف بسیار ملعون بود. اگر یگان شناسش یا یگان رفیقش از مردم قریش ذره با محمد صلی الله علیه و سلم مهربانی میکرد، این میرفت قطعش جنگ جنجال میبرداشت. تو آدم نیافتی که قطعش رفیقی کنی، مهربانی کنی. ببینه به سعادت ظلم خودش، تعدی خودش یک طرف ایستاد، دیگرها را نمیگذاشت که با حسن توجه همچی یک انسان مهربانانه به محمد صلی الله علیه و سلم رفتار کنند. امام عبدالرزاق در مصنف و امام بیهقی در دلائل النبوتش روایت میکنند به اسناد، میگویند ابی ابن خلف یک دوست داشت در مکه مکرمه با نام عقبه ابن ابی معیط. انشاءالله شما بده شخصیت آشنا میشه، بده شخصیتی منفی مثبت مردم میشناسند که منفی ها را کم میدونن. عقبه ابن ابی معیط همسایه رسول الله صلی الله علیه و سلم در پهلوی خانه پیغمبر بود خانش. و حضرت عبدالله ابن عباس روایت میکنه که بسیار مرد حلیم بود، مهربان بود، جوان مرد بود، با سخاوت بود. عقبه ابن ابی معیط تاجر بود، مال زیاد داشت. وقتی که از تجارت از شام بازگشت میکرد، طعام آماده میکرد، مردم شریف مکه را دعوت میکرد، رئیسا، سرورا، آدمای نامدار، معروفا را دعوت میکرد خانش. و حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم همیشه صدر مجلسش بود، در جای بهترین میشناندش، فرزند عبدالمطلب. حضرت بار آمد نشست، طعام نخورد. گفت همسایه جان برای چی طعام نمیخوری؟ گفت ما انا بیاکل طعامک والله، من گفت قسم به خدا طعام تا نمیخورم حتی تشهد الله اله الا الله و انی رسول الله، تا زمان گواهی نتی که خداوند الله معبود یگانه است و من پیغمبر او خدا هستم، طعام تا نمیخورم. تو مشرکی آخی طعام میتونم من چخیل بخورم؟ این سخن وقتی گفت
عقبه ابن ابی معیط گفت لا اله الا الله محمد رسول الله اشهد ان لا اله الا الله و اشهد انک رسول الله. گواهی داد، ایمان آورد. حضرت صلی الله علیه و سلم از طعامش استعمال کرد. روز دیگر ابی ابن خلف ملعون که در شام به دست آمد دید در کوچه های شهر مشمش میکنن که عقبه ابن ابی معیط مسلمان شده است. آمد خونش، از زنش سوال کرد، گفت چی درد رسیده است رفیق ما را که همه مشمشی همی را کرده استیم؟ گفت مسلمان شد رفیقت. این به سعادت هر باره که می اومد نزد همون هر دش رفیق نزدیک بدن، دوستی بسیار نزدیک بدن. نزد همون رفیقش می رفت و به خونش دعوتش میکرد. این بار دیگه به سراغش نرفت. روز دیگر عقبه ابن ابی معیط آگاه شد که ابی آمده است. حیران شد که چرا ما را خبر نگرفت، آگاه نساخت. از به خاطر دعا و سلام نزدش می آید. وقتی که سلام عرض میکنه جواب سلامش نمیگردونه. گفت یا ابی چی درد رسید است را؟ چرا تو پاسخی سلامی ما را نگفتی؟ گفت خیلی من جواب سلامی ترا بگم در صورتی که تو دینی پدرات ترک کرده مسلمان شده؟ قسم به خدا گفت دیگه قطعی گپ نمیزنم، رو تا نگه نمیکنم. عقبه گفت یا ابی، گفت تو انسان هستی؟ آخه مردم قریش با جوان مردیشو از دیگر مردم فرق میکنن، با مهمان نوازی، با حرمت و احترام سیدها را دانستن فرق میکنن. یک شخصی بزرگ، یک شخصی با آبرو و عزت، محمد امین خانه من آمد و از خوردن طعامم ابا کرد، چه خیلی من ایمان نیارم. گفت تا زمان کلمه شهادت به زبانت نرانی نان تنه میخورم. آخه من چه خیلی روم میشوه، این چه جوان مردی است که من بگذارم که همین شخصی بزرگ شریف نان من نخورده از خانم خارج شوه. از همون خاطر گفت من کلمه شهادت به زبان راندم. این به سعادت ابی گفت وجه من وجهی که حرام حتی تأتیه فی مجلسه فتبزق فی وجهه و تشتمه باخبث ما تعلم من الشتم. گفت اگر نزد محمد صلی الله علیه و سلم نروی، در همون مجلسی که همراه رفیقا شیشت است، در روش تف نکنی و بدترین قبیحترین دشنام ها حقارت دشنامش نتی، روی من بر روی تو حرام. تمام به همه دیگه دوستی ما بدقت. و این عقبه ابن ابی معیط به سعادت که از هدایت خدا محروم بود، همون کلمه شهادت یک به زبانش آمده، از بس که گمراه و احمق بود، شک ریب داشت، ثبات که نداشت، با سخن همین دوستی احمقش آمد نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم، در چهره مبارکش تف انداخت، دشنامش داد. حضرت تف از پیشانی مبارک تازه کرد، یک نگاهش کرد، گفت خارجا من جبل مکه لضربت عنقک صبرا. اگر گفت بعدگاه من ترا از همین مکه بیرون دسترست کنم در کجای با شمشیر سرت از بدن جدا میکنم. شما تصور کنید احوال باطنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم که یک همسایش، یک کسی که تا به حال پیشش پشت نگفته است، با رقتش دغلی نکرده است، در میان معرکه بیاید و در روی حبیب خدا توف دوزد. در بعضی روایات اومده است، از ابوبکر نقاش روایت میکنن که همون توفی کردگیش بعضی چیچهاش اومد در روی خودش زد، پدرسگ به بیماری برس گرفتار شد، به بیماری مخو گرفتار شد عقبه. اما پیغمبر بشارت چه داد؟ ترا گفت اگر من خارج از مکه که دسترس کردم، دستگیرت کردم، سرت از بدن جدا میکنم. وقتی پیغمبر چیزی را تمنا کرد مگر خداوند میگذاره که او اجرا نشود؟ همین سال چند نگذشته بود که در جنگ بدر عقبه ابن ابی معیط اسیر افتاد. مقداد ابن اسود رضی الله عنه عقبه را اسیر گرفت، دست پاش بست است، کلوکش کرده است، اگه نیت داره که این بای ثروتمنده پول کلان میگیره و از فرزنداشو بفروشمش. او وقت ولی فدیه گرفتن از اسیرها اجازت بود، خداوند ولی منعش نکرده بود. در راه می اومدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم چشمش در چشم عقبه غلطید، گفت یا علی گردنش بزن.
داد فغان برداشت، گفت فرزندای من چی میشوند؟ فرزندام من کی نان میته، کی نگهبین میکنم؟ برای فرزندام کی را بگذارم؟ حضرت صلی الله علیه و سلم گفت آتش جهنم. و من تو را وعدت کرده بودم کو. مقداد گفت یا رسول الله آخه من از این امید دارم که دستم کار کنم پول بگیرم. گفت یا مقداد رزق روزی را خدا میته، از خدا طلب کن. خداوند در قرآنی را بیان میکند در سوره فرقان: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و یوم یعض الظالم علی یدیه یقول یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا. روزی که ظالم پشت دستش به دندان میگزه، پشیمان میشود که ای کاش که همون زمانی که من کلمه شهادت گفتم دیگر گمراه نمیشیدم، همراه محمد صلی الله علیه و سلم ادامه میدادم راه ما، رفیق محمد صلی الله علیه و سلم میشیدم. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای خاک در سر میگه وای بر من، کاش که من همین ملعون ابی ابن خلف رفیق نمیگرفتم. لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی. این ملعون، این شیطان از راه حق، از ذکر گمراهم کرد وقتی که خداوند هدایتم کرده بود. و کان الشیطان للانسان خذولا. شیطان همیشه انسان را خیلی احمق میکنه، در گمراهی میکشد، در ضلالت، در خوری میکشد. همین خیلی گریه و ناله میکرد که حضرت علی زد سرش از بدنش جدا کرد. فذلک العذاب ولعذاب الاخرة اکبر. تمام دشمنای خدا و محمد صلی الله علیه و سلم آگاه باشند، همین عذاب دنیا شده و عذاب آخرت از این بزرگتر می شود که عقبه ابن ابی معیط ها، ابی ابن خلف ها در آتش جهنم ابدالآباد می سوزند. خب ابی ابن خلف وقتی که از تقدیری برای همون رفیقش عقبه که آگاه شد، جانش در تهلکه بود. میدانست که محمد صلی الله علیه و سلم بشارت مرگ این بدبخت داده است. گفته بود که من خودم میکشم تو را. در هنگام جنگ احد وقتی که شکست بر لشکر مسلمانان افتاد، مردم در گریز افتاده بودند، ابی ابن خلف دست بردار نبود، شمشیر در دستش، در بالای اسب سوار، همون اسبی که تربیه کرده است. میگفت والله لا نجفت این نجا محمد صلی الله علیه و سلم. صلی الله علیه و سلم ما میگیم که امتای حبیب خدا هستیم، این لعنتی نمیگفت. گفت قسم به خدا اگر محمد نجات بیابه من نجات نمیابم، زیرا محمد برای بشارت داده است که میکشم، باید همه جا بیابم، در همه وقت شکست خوردن مسلمان ها کار به انجام رسونم. در جای رسول الله صلی الله علیه و سلم دید همراه اصحاب بزرگوارش هجوم کرد، اسب دوام به طرفش میرفت، از دور نعره زده. وقتی که بعضی از اصحاب بزرگوار خستن، از جمله سعد ابن ابی وقاص خواستن به مقابلش برایند، حضرت گفت ماننش نزدیکتر شوه. وقتی که خیلی نزدیک آمد، حربه سعد ابن ابی وقاص گرفت. حربه نیزه خورده را میگن که با دست پرتفته میشوه، دراتیک برای کسایی نمیدونن. حربه را در دستش گرفت، حضرت طرف ابی انداخت. پیغمبر خدا پیاده است و ابی در بالای اسب سوار. نیزه آمد همین گردنش، بیخ گردن خراشید، پوست گردن گرفت و گذشت رفت. یعنی یک ایزی موند، خلاص هم یک پای کندگی که یک ایزی خون بود. ابی ابن خلف از بالای اسب خودش در زمین انداخت، داد و فغان کرده، قتلنی والله محمد گفته، گریه کرده به پیش مشرکای قریش آمد که مرا محمد کشت است. گفتن ای ابی هیچ درد در رسیده است، ایزو نمیکشه، یا پیک اندکه یا ایزی اندکه به هیچ بلوت نمیرسه. گفت ای مردم احمق، میدونه که بشارت مرگ به من کی داده است؟ بشارت مرگ بر من محمد صلی الله علیه و سلم داده است. والله لو بزق علی لقتلنی.
قسم به خدا گفت اگر در روی من توف میکرد من میمردم. چی جای آن که به نیزه بزنم؟ من از یک چی تعجب میکنم برادرای عزیز، دشمن خدا به گپ محمد صلی الله علیه و سلم ببین چقدر اعتقاد داره که همه به یک ایزی اندک میگه که وعدم کرد میمرم، من به همین درد میمرم، اگر در روم توف میکرد میگه من میمردم. اما ما و شما دعوای امتی محمد صلی الله علیه و سلم میکنیم، افسوس که از فرمودهاش فرسخا دوریم. نصیحت میکنه تو در جان آخه این نماز روشنایی ده چشم پیغمبر تای بخون، غالبا میخونم. یک جوان مرد آخه پیغمبر گفته است در 7 سالگی فرزنداتون امری به نماز کنه، او تو 40 ساله شده بعد میخونمش که تو 400 سال عمر دیدنی. سبحان الله. یک کافر به گپ محمد صلی الله علیه و سلم به حد اعتقاد داره که میگه اگر در روی من توف میکرد من میمردم. اومد نزد ابو سفیان، در اخبار اومده است که مثل گاو باعث میکرد، در تمام تاریخ های معتبر ما اومده است، نعره میزد باعث میکرد. ابو سفیان که سردار قریش بود در جنگ احد گفت یا ابی آخه تو شهسوار قریش مرگی تو ایزنکو ایزون میکشی، ایت نخو با یک پای قدر خطه زده و کفته و گریه و ناله کنی؟ گفت یا ابو سفیان والذی نفسی بیده لو کان الذی بی کان باهل حجاز لماتوا جمیعا. ابو سفیان گفت قسم به خدا، قسم به خدایی که جان من در قبضه قدرت اوست، همین دردی که حاضی در من است اگر به تمام مردم حجاز تقسیمش کنی همش میمرن. تو چی را میدونی؟ تو ایرا یک پای اندک حساب نکن. ایزی محمد صلی الله علیه و سلم، این قصاص محمد صلی الله علیه و سلم، این درد من خودم میدونم. اگر در میان تمام مردم حجاز که عبارت از مکه و مدینه و طائف است دردی من تقسیم کنی همه میمرن. حقیقتا در راه مرد بدگهر، این کافر ملعون مرد. این ای از سزای عملی هر بدبختی که سرکشی میکند، عناد میکند. و هر یک دشمن خدا و پیغمبر انشاءالله چنین یک جزای منتظر است، هم در دنیا و هم در آخرت. پس کسی که نماز ترک میکند تارک صلات است، یا همراه قارون حشر میشود، یا بر رفاقت فرعون، یا همراه هامان وزیرش، یا همراه انمی بدبخت ابی ابن خلف. برادرای عزیز، همش یک برادر نصیحت بکنم که مسئله نماز بسیار جدی است، بسیار جدی است، بسیار احتیاطکار باشه در مسئله نماز. لاف و گزاف کسی را گوش نکنه. شخصی که به خاطر مال و ثروت دنیا نماز ترک میکند او هم نشین قارون است. شخصی که به خاطر حکومت، به خاطر دولت نماز ترک میکند او هم نشین فرعون است. کسی که به خاطر ریاست و وزارت نماز ترک میکند او هم نشین هامان است. کسی به خاطر تجارت، به خاطر مردکاری، به خاطر کار دنیوی نماز ترک میکند همنشین ابی ابن خلف است. علامه ابن قیم جوزیه همین روایت در زاد المعادش آورده است، همین شرح توضیح آورده است. پس برادرای عزیز نسبت نماز بسیار باید مواظب باشیم که این یک جنایت است. قسم به خدا. یک روایت امام غزالی در مکاشفت القلوب خش میارد و همین روایت شمس الدین ذهبی در الکبائرش آورده است که در زمان